دانشمندان اسلام میگویند که با مجرد شنیدن از لحظه اول دست برداشتی دعا کردی که پروردگارا این مصیبت رو به آسانی و به سبکی و این مرحوم گذشتن رو رحمت مغفرت و اجر و پاداش این مصیبت این نازنینی و این همه برایم آسان بگردون، اجری عظیم برایم نصیب بگردون. هم روح اون مرحوم شد میشود، هم قلبی تو آرام. چرا قلب آرام میشود؟ بخاطر اینکه روح اون مرحوم شد شد. وقتی روح اون مرحوم که شاد شد، دعای طلب رحمت مغفرت برایش کردی که روح شاد شد، قلبی تو آرام میشود. ولی بعضی از مادرایی که فرزندان و جگرگوشای عزیزی خود رو از دست میدهند، بعد مینالند، میچوکند، میگویند، میگریند. یعنی همیشه با جای این همه طهارت کنه، رکعت نمازی نفل بخونه، بالای جای نماز سر در سجده بگذاره، چند بار سوره اخلاص بخونه، که یکون نیکی انجام بدهند و اون احسانی هر چیزی که باشه، حتی با هم نزدیکانی خودش. بعد دست بردارد بگید پروردگارا اجر و پاداش خیر برکتی همین نیکی هم عبادت هم یا نماز هم یا ختم قرآن هم یا هر چی که باشه، پروردگارا بر روحی همین فرزندی جوان مرگم، جوان مردی جوان مرگ برسد. در حال قلبش روشن می شود، ثبوت می شود، بخاطر که اون روح که شد این قلب آرام می شود. لیکن هر چقدر که گفت و چاکید و گیریست و دیگر غم و بعد میبینید که جنج میزند، لچیده می شود. حتی اگر اون نعمت از پیشت هم برود، برکتی اون نعمت رو برایت میموند. ولی پیر شدی در جوانی پرهیزگار خدا ترس و شکرگزار و نکوکار بدی، پروردگار در پیری خورت نمیکنه. پروردگار همون برکت جوانی رو در پیریت، همون توان، همون غیرت و همه این رو در همون پیری میدهد. به زیارت پیران سالون میرویم، خسته و 100 ساله و 104 ساله هر جا بشینید در پیران سالی است، از یه چیزی برداشت میکنیم. بعضیش میرویم و میگیم بابا کو خیلی خب طبیعی است دیگه، میمون که اومد یا پیراشوی میورم، بابا کو بگیرید شما هم مرحمت کنید. ای بچه میگه شما بگیرید، ما همین قدر خوردیم که حد اندازه ندارد. این توانمندی، این قناعتمندی از کجا اومد؟ چرا اینقدر قناعتمند و راضی و توانمند است؟ با بخاطر که در جوانی شکرگزار بود، همیشه به امید پروردگار زندگی میکرد. پروردگار اون برکت جوانی رو در پیری داده هستش. جوی نشسته بعد میگه اکا بگید دادر یعنی چی خوردن نمیتونیم، محروم همه چی، چی تا شکایت. و بعد میگه که اکا و میبخشی و اگر نمیخوردی تو 70 ساله نمیشیدی، هلاک میشیدی بر وقت. اون که هلاک نشده این کو. شکر گوی یک بار خدا رو شکر بگو تو اینکه قناعتمندی خاطر جمعی روزی در قلبت پروردگار جای کند که این همه این حیات، این زندگی، این دنیا رو همچنین یک محبس برای خود قرار داده ای. ناشکری نصیباسی انسان بدبخت میکنه. ناشکری نصیباسی فکر نکردن اولای هر نعمت انسان رو بدبخت میکنه. مسلمان همیشه باید شکرگزار باشد. میگن که توبه لمن جمع بین همت الشباب و حکمت الشیوخ. خوشو به حال جوانی که خردمندی پیرانسالی و توانمندی جوانی رو یک جا جمع میکند، کامیاب و موفق زندگی میکند. سعادتمند و راضی و خوشنود توانمندی جوانی و حکمت پیری، تجربه پیرانسالی. برای این جوانو باید 100 بار ناکام و پیشبو نخورن، ناکام شوند و بدبخت شوند و بعد دیگر با اون پیری هم که برای دیگر اون پیری فقط شکایت و خوری و زاری و زیری پا بشدن است. و خاطری که ناکام نشوی از جوانی باید فکری پیری را کنی. خودکشی یعنی چی؟ همونایی که خودکشی میکنن، همونایی که خودکشی میکنن تمام دیگر هیچ با همین مشکلی تمام شد. اون مشکلی که در زندگی دارد اون عجب دارد، صبر کند 100 خیر و برکت و عزت و سعادت برایش میارد. اون وزنی رو برایش میارد، پروردگار برایش میدهد. خودکشی که کن آغاز بدبختی شروع می شود. بعد بلا رو می دردی بدون میدوند چیکار کنه. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. مرحمت.
کسی که به خودکشی دست زده است جنازه خونده بشود؟ سلامت باشید. خیر برکت. خب اونی که خودکشی کرده است آیا جنازه‌اش خونده بشود؟ دو سه نمودی خودکشی ها هست و خودشون ندید. بعضی انسانی هست که بیماری روحی دارد. بیماری روحی میشود فکر میکند که دیگر میبیند در چشمش نمایان میشود، در چشمش نمایان میشود که همه خودکشی کرده ای شده میرود خودکشی میکنند. یعنی چند نمودی هست که انسان خودکشی میکنه یا بیماری هست، بیماری روحی در چشمش نمایان میشود که همه خودکشی کرده ای شده است، همه خود رو آتش زده ای شده است، همه خود رو آویزان کرده ای شده است، همه خود رو از بلندی پرتوفته شده میرود میپره. این بیماری است. خدا نشان دهد، نعوذ بالله، خدا پناه دهد. در چشمش چنین نمایان میشود خودکشی میکنند. بعضی هستن که دیگر طاقت مشکلی زندگی رو ندارن، یا طاقت بیماری رو یا طاقت مشکلی زندگی رو. حتی به بعضی متاسفانه بعضی عروسایی نورستگی هستن خب مشکلی زندگی بعضی یکون سیر اسراری اشکار میشود بعد دیگر طعنه‌اش میکنند، دیگر برداشت نمیکند یا زهر میخورد یا که دیگر میکند. اینو نمودی خطرناک است. کارو که کردی یعنی همه حرام بدبختی دارد. بعد اون گناه رو که کردی عذابش رو هم برداشت کن، طعنه‌اش رو برداشت کن، لبت رو ته دندان کن، صبر کن. میخوایی که طعنه‌ات نکنن، پاکیزه و پاکدامن زندگی کن، شوهر کن. ولی که کردی اشکار شد میگویم، باید نگویم. یکی میگویم کم نشان است که نگوید. برای همین میگوید که هر کاری که کردنی شدی ببین که در همین روزگی پروردگار هست یا نیست، یا غضب پروردگار. در هر کاری که غضب پروردگار هست یعنی گناه هست، در اون غضب پروردگار هست، اون تو رو پشیمان میکنه. نباید برای خودکشی دست بزنی، باید توبه کنی، استغفار بگوی، درود و صلوات زیاد بگوی، استغفر الله العظیم استغفر الله العظیم استغفر الله العظیم، زیاد استغفار بگوی تو پروردگار در همون قلب شوهرت، در قلب خشتامنت، در قلب خسرت، در قلب خانواده یکی شوهر کرده ای در اونجا هستی، در قلب اونها یک رحمی رو نسبتت، مهری رو نسبتت به وجود بیارد. اونه باید بدن. ولی که این هم هست یا که بیماری وزنی هست که دیگه برداشتش نمیکنه تو کار انجام میدی هم. یکمش خودشون ندهد یعنی بیماری روحی. از همین نقطه نظر که دیگران هم دیگر نمودشم شاید از همون قسمت اول باشه برای همین جنازه میکنه، لیکن عدد محدود. پیامبر صلی الله علیه و جنازه آمدن گفتن که خودکشی کرده است، گفت که اگه چند نفری بخونی جنازه شو. پیامبر صلی الله علیه و نخونده. برای همین موافقی مذهب امام ابو حنیفه میگه که باید مفتی نخونند، امام خطیب و سرخطیب و دمله یگون عالم معروف و مشهور اینو نخونند. از حدود عائله 3-4 نفری برن جنازه‌اش بخونن برای دیگران عبرت شود که یعنی بعدی سرش هم این عذاب و شرمندگی دارد این خودکشی. ولی متاسفانه بعضی که خودکشی را میکنن بعد همه را درک به خبر که خودکشی کرده بگست یا دبدبه کرده جنازه پر دبدبه میگذرونن. ممکن نیست. شما یعنی کار میشد که تمام خوب دیگه خودکشی کرده است 1000 نفر جنازه‌اش رو خوند میرود. درست جنازه خونده میشود بسیار محدود. یک چند نفر از نزد حتی همه خویشاوندا باید که جنازه‌اش نخونن. این است مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه.